نامه 15. بانوی من، دیروز عصر که دیدم رنجیده و برافروخته درباره ارزش‌های انقلاب با دوستی سخن میگویی، اما رنجیدگی و برافروختگی را به بیان خود منتقل نمی‌کنی، شلاقی و دردآور، زهرآلود و زخم زننده سخن نمیگویی و نمی‌کوشی که به دلیل به خشم آمدنت او را به خشم بیاوری، احساس کردم که چه تفاوت عظیمی میان شیوه‌های ما، تو و من، در ارسال پیام‌های شفاهی و طرح مسائل سیاسی و اجتماعی در مباحثات روزمره وجود دارد. در روزگار ما که بسیاری از مردان صاحب سواد و اکثر زنان به هنگام بحث گرفتار عدم تعادل می‌شوند، فریاد می‌کشند، دشنام می‌دهند، متل می‌گویند، تهمت می‌زنند، دروغ می‌بافند، شایعه می‌سازند و جملگی ارزش‌های اخلاقی و انسانی و حتی علل یک گفتگوی سیاسی و اجتماعی را زیر پاهای هیجان زدگی غیر عادلانه خود له می‌کنند و هدفی برایشان نمی‌ماند جز مغلوب کردن و خرد کردن بیرحمانه و لحظه‌ای حریف. چقدر خوب بود اگر زنانی با خلق و خوی اجتماعی آرام وارد میدان سیاست می شدند و به خاطر مسائلی که در آرامش و وقار مدافع آنها هستند رسما و جدا به مبارزه می پرداختند. چقدر خوب بود. در زمانه ما و شاید هر زمانه‌ای پس از این چه زیبا و پرشکوه است که زنان و دختران ما معقول و منطقی، نه هیجان زده، نامنصف و شایعه سازانه در متن سیاست باشند. معتقدانه نه مقلدانه، واقعی نه نمایشی، صمیمانه نه متظاهرانه و به خاطر آینده همه بچه ها، نه به خاطر خودنمایی و به علت خودخواهی. باور کن بانوی من، ما تا زمانی که یک نهضت سیاسی جدی و عظیم زنان با ایمان نداشته باشیم، نهضتی شریف و مؤمنانه محصول انتخاب و تفکر آزاد، گمان نمیبرم که بتوانیم به درستی از معتقداتمان دفاع کنیم و به آرزوهایمان برسیم. گمان نمیبرم که معتقدات و آرمانهایمان را به درستی و به تمامی حتی بشناسیم. وقتی تو از مسائل سیاسی حرف میزنی آنقدر متین و صبورانه، دیدم که بددهانترین مخالفان نیز شرمنده میشوند. به یادم هست که چندی پیش سه‌شنبه‌ای بود که تو از این نبرد بزرگ تاریخی و مردان دلاوری که می جنگند دفاع می کردی، آنقدر با وقار و خالصانه که مخاطب تو ناگهان خلع سلاح شد و وامانده گفت: من منکر شهامت، شجاعت و خلوص این بچه ها که نیستم، من فقط می گویم بانوی من، زمانی زیباتر و مناسبتر از این برای ورود به میدان سیاست وجود ندارد. آستینهایت را بالا بزن و با همان قدرت بیانی که شاگردان کلاسهایت را به سکوت و احترام میکشانی، از جانب بخشی از زنان دردمند جامعه خود سخن بگو. البته از نظر من این ابداً مهم نیست که در کدام جبهه حضور داشته باشی، مهم حضور است و بس. و گمان هم نمیبرم آن کس که خوب می جنگد بتواند در جبهه بد خوب بجنگد. قاعدتاً باید حقی وجود داشته باشد تا تو بتوانی به خاطر آن تا پای جان با قدرت و ایمان بجنگی. بانو، آیا وصیت‌نامه آلنی برای مارال را که در کتاب 4 آمده خوانده ای؟ من اما اگر نتوانستم آلنی اوجای دلاور باشم، آرزومند آنم که تو همچون مارال در قلب یک جهاد سیاسی بزرگ حضوری مؤثر داشته باشی. این حضور در سرنوشت فرزندان ما و فرزندان فرزندان ما اثری عمیق و تعیین کننده خواهد داشت. عصر ما عصری است که عاشق ترین مردم عاشقانه ترین آوازهایشان را در سنگر سیاست می‌خوانند.
عصر ما عصر زیبایی است که بچه های هنوز راه نیفتاده زبان باز نکرده بر دوش و از دوش پدرانشان به جهان خروشان سیاست نگاه می کنند و از همانجاست که ناگزیر باید راه آیندهشان را ببینند و انتخاب کنند. در چنین عصری که کودکان و عاشقان خواه ناخواه در میدان سیاستند، اگر زنان با ایمان و متقی دست بالا نکنند، چه بسا که کودکان و عاشقان به تسلیمی سوگنجام سرانده شوند. در این باره بیندیش.